یه سری بازیکن‌ها هستن که بیرون زمین خیلی جنتلمن و با اخلاقن، ولی وقتی وارد زمین میشن دیگه هیچی واسهشون مهم نیست، از هر خط قرمزی واسه بردن تیمشون رد میشن. امروز هم میخوام راجع به یکی دیگه از این بازیکن‌ها صحبت کنیم، بازیکنی که حسین خسروی هم که اینجا پیش من نشسته، بازیکن مورد علاقه‌شه و میخوام ببینیم توی رقابت‌های جام ملت‌های اروپا چیکار کرد. بچه‌ای که رویای فوتبالیست شدن رو توی سرشون دارن معمولاً تو رویا پردازی خودشون خطا کردن و زدن بازیکن‌های حریف رو متصور نمیشن. با این حال توی فوتبال هیچ تضمینی نیست که تیم زیبایی که زیبا هم بازی میکنه تو بازیش برنده بشه. تاریخ فوتبال پر از قهرمانی‌های کثیف و بازنده‌های جذاب. گاهی اوقات صحنه‌ای تو بازی اتفاق میفته که شما مجبور میشین بازیکن حریف رو بزنید. از اونجایی که همه چیز به صورت تیمی محاسبه میشه، از بازیکن انتظار میره که با بجون خریدن جریمه شخصی جلوی ضرر تیمی رو بگیره. خطاها میتونن تاکتیکی و ساده باشن، میتونن خشن و دلیل محرومیت باشن و میتونن خودشون به نماد یه بازی و یه تورنمنت تبدیل بشن. خب میخوام بریم سراغ اون بازیکنی که توی قهرمانی ایتالیا تو سال 2020 خیلی نقش مهمی داشت. حسین راجع به کی ما صحبت کنیم؟ این چهره جورجو کیلینی، یکی از ستونهای خط دفاع ایتالیا. اگر ایتالیا تونست قهرمان یورو 2020 بشه، واقعا بخش عمده‌ایشو مدیون خط دفاعش و البته زوج بونوچی کیلینیه. کیلینی از اون مدافعاست که یعنی ول نکنه، اینجوری چجوری میشه اصطلاحشو، سیریش از اینه که تا توپو نگیره یا توپو میگیره یا خطا میکنه، یعنی توپ ازش رد نمیشه. اول برنامه گفتی که خارج از زمین جنتلمنن، اما تو زمین به هر قیمتی باید تیمشون برنده باشه و گل نخورن. نترس، خیلی روز ضربات سر بارها دیدیم که سر شکسته تو بازی‌های مختلف. خیلی جاگیری‌های خوب با اینکه تا سن بالا فوتبال بازی کرد، اما اشتباهی مثلا به این صورت که جا بمونه یا بخواد مثلا دیریب بدی بخوره نداشت. الان بازیکنایی هستن که تو سن‌های پایین‌تر واسه اینکه دیریب نخورن عقب میان، خیلی عقب. مثلا میشه بزنی مثلا فنداک یه آماری داره که میگن دیریب اصلا نمیخوره، خب آخه اصلا تو پای حریف نمیره. ولی مدل با دفاع کردن کیلینی و البته کلا میگن دفاع کردن تو اروپا هنر ایتالیایی‌ست دیگه. از 1000 سال پیشش بگیریم، بارزی، نمیدونم کاستا کورتا، مالدینی، دفاع قدر، تا این نسلی که با کیلینی و بونوچی فکر کنم دیگه رو به اتمام بود. یعنی دیگه آخرین مدافعای کلاسیک ایتالیایی بونوچی و کیلینی بودن که توی یورو 2020 کاملا خودشون رو نشون دادن. صحنه‌هایی که از کیلینی توی این یورو دیدیم یکی از یکی جذاب‌تر. مثلا گفتی خارج از زمین جنتلمنن، شما صحنه‌ای که قبل از بازی با اسپانیا با آلبا داره رو ببینید که مثلا بگو بخند و شوخی‌های بیش از حد، مثل رودیگر الان تو رئال دیدین چه شکلی خارجی. ولی وقتی که بازی شروع میشه دیگه شوخی نداره اصلا، این صحبت نیست. یعنی صحنه‌ای که الان ما می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم، خطایی که روی ساکا انجام داد تو فینال. خیلی‌ها میگن اصلا نصف راه قهرمانی رو اونجا رفتن. اگه ساکا اون فرق، البته حالا باز ساکا اونقدر موقعیتش 100% از نیمه زمین تگ به تگ میشد. بعد ساکا یه بازیکن اونجا هست لب خط، نمیشه گفت که مثلا خیلی موقعیت خاصی، ولی من احتمال گل نشدنش بیشتر. آره ولی مطمئنم 90% مدافعا شاید این خطا رو نمیکنن. شاید مثلا این بازیکنش ولی ناکن فقط کیلینی که فکر کنم تو اون لحظه کیلینی خودش مصاحبه کرده، گفته میدونم کارم قشنگ نبود، کار زیبایی نبود، اما من یاد گرفتم که کارت زرد گرفتن بهتر از گل خوردنه. خب شما اینجا یه کارت زرد رو به جون می‌خری، اما یه گل احتمالی رو جلوشو میگیری و نتیجهش میشه قهرمانی تیمت که واسه ایتالیا خیلی با ارزشه. بعد از سال 1980 فکر کنم که قهرمان یورو شدن، تا اینجا قهرمانی نداشتن. فکر کنم 1980 نبود، 68 آره 80 نشد که 60. اینم صحنه‌ای که گفتم با جوردی آلبا قبل از بازی با اسپانیا خوشو بش میکنه و خیلی صمیمیه، ولی تو بازی اصلا بعد جالب بدین تحصیل کرده است، فکر کنم تو اقتصاد، اگه ارشد اقتصاد داره، فوق لیسانس اقتصاد داره. و اینکه این خطایی بودش که کیلینی کارت زرد رو به جونش خرید، اما یه قهرمانی برای ایتالیا آورد. بعد از این اتفاق
تصمیم گرفتن که یک کارتی رو به اسم کارت آبی وارد بازی‌ها کنن، وارد فوتبال کنن. خطایی که داور نمیتونه کارت قرمز بده، اما یه کارت زردم براشون کمه. این کارت آبی رو بهشون میدن تا مثلا 10 دقیقه بازیکن خارج از زمین باشه، 2 مرتبه برگرده. که حالا فعلا این قانون تصویب نشده، ولی با دیدن یه همچین صحنه‌هایی یوفا و فیفا خیلی هم کارت سلیقه‌ای میشه. آره دیگه. آخه مثلا الان داور میگه که کارت زرد کافیه، ولی خیلی‌ها انگلیسی‌ها میگن باید اخراجش میگن، اما هیچ قانونی نیستش که تعیین کنه که حد این کارت آبی کجاست. حالا این هم اتفاقی بود که تاریخ یورو افتاد، به اسم کلین نوشته میشه و قهرمانی ایتالیا تو یورو 2020 تا حدود زیادی قهرمانی ایتالیا خیلی واسط خوشایند بود حسین، نه؟ ما که خیلی حال کردیم. بله خب من قهرمانی ملی از ایتالیا دیده بودم، جام جهانی باشگاهی یورو یورو ندیده بودیم که اونم لیگ قهرمانان هم که فکر کنم من دیدم شما ندیدید. آخرین باری سال 96 یوونتوس قهرمان شده عزیزم. 6 تا جام توی سال گرفتیم قبل از اینکه بارسایی وجود داشته باشه. خب مرسی حسین. به پایان یکی دیگه برنامه‌های یورو 24 30 اتفاق مهم تاریخ ادوار یورو رسیدیم. مرسی که با ما همراه بودین. یادتون نره که کانال طرفداری پلاس رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا با ما همراه باشید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.